نام ایزد یکتا. شبها را شماره کن، چرا که در شبها در گذرند. از آنها تنها شماره از آنها شماره بیش نمی ماند، از آنها شماره بیش باقی نمی ماند. یک شنبه سیوم آذر ماه. من تنها هنوزم خیلی شبا خوابتو میبینم، تو اتاقی که 10 سال حست کردم هنوزم حست میکنم تو خیالم. اینو میدونستی که عشق اول هیچ وقت نمیمیره؟ چیه؟ باز چی میخواد؟ ببین، همه آهنگی که دوست داشتی برات گذاشتم. آره، حتی یک نفرم بهشون نگاه نکرد. Sit down, have a nice, friendly drink, too. This was known as a family problem. And if she wasn't coming back, why didn't he tell his landlord? I'll tell you why he didn't tell his landlord, because he was hiding something. ماما نگاه کن، خمعشی گفته باید خونه رو این شکلی بکشیم، پنجره هاشو باید این شکلی بکشیم، درم باید براش بذاریم. نگاه که حالا من چجوری نقاشی میکشم، چقدر خوشگل نقاشی میکشم. نگاه کن، تو هم یاد بگیر، تو هم عینا بکشی، نقاشیات مثل برای بابام شه. خب نگاه کن چقدر قشنگ شد مثل بابا. نگاه که حالا من چجوری نقاشی. باشو بینم کی به تو با بدون اجازه به وسایل من دست. مهران مگه چی کار کرده؟ تو هم حرف نزن، همش تقصیر توه. مهران، تو به این بچه یاد ندادی که به کارهای من احترام بذاره. مهران، که میدونی این نقاشی همه زندگی منه.
دستت خورد؟ عیبی نداره. الان جمعش میکنم. نیو جلو بابا، الان چرخت پنچر میشه. این آقای پرستارت هم که باز دیر کرد. امروز از کار بیرونم میکنم. چطوری ماما؟ سهر چطوره؟ اذیت نمیکنه؟ من میام خودم میبرمش مدرسه. امروز تو سهر رو میبری مدرسه؟ وفا جان امروز خیلی کار دارم. چرا خودت نمیبریش؟ امشب شب یلداستا، مهمون داریم، یه حالم کار دارم. شب یلداست؟ بله، شب یلداست. به جون تو اصلا یادم نبود. تو به کارات برس، من برم هندونه و آجیل رو میخرم، بعد میام خونه سحر رو میبرم. خدافظ. خدافظ. بله، سلام آقای کریمی، بفرمایید. خب، پرستارت هم اومد. من میرم اول سحر رو میبرم مدرسه، بعد میرم سر کارم. از میرم دنبال سحر میبرمش خونه مامانم. خودم هم برمیگردم خونه. تو هم مثل آقا ها اذیت نکن تا من برگردم. میدونی چرا از وقتی افتادی رو اون صندلی لعنتی سحر نخواست که تو رو ببینه؟ من تون تنهاییم که به تو خیره می شدم فهمیدم که دخترمون نمی تونه ببینه دستات بی حرکتن، دستای هنرمندت. یا شاید خجالت می کشید که باباش برای همیشه نشسته. نمی دونست تو خسته ای، خسته از زندگی. اینو همون روز آخر گفتی، یادته؟ من خوب یادم. جمعه ها که کار نداشتی؟ وفا، میرم بیرون یه هوایی بخورم. ببین خانم باسپورس، دیگه نمیخوام جواب پس بدم. از این در و دیوارا خسته شدم، میفهمی؟ خسته. بابا نیوردی؟ میاد عزیزم. بابا کجا بود؟ میاد قربونت برم. برو مشقات بنویس، بابا هم میاد. باشه؟ الو سلام مامان. من میخواستم سحر رو بیارم پیشتون فردا ببرینش مدرسه. نه مهران تصادف کرده،
چی میگی؟ خواست خداست، خواست خدا. نه بابا، همیشه بهش میگفتم یواش در رانندگی کنم. سلام آقای کریمی، خسته نباشین. شما دیگه میتونین بریم. خانم شما قرار بود ساعت 5 بیان، من یه ساعت هم بیشتر موندم. اینطوری که نمیشه، مؤسسه از ما میخواد سر ساعت بریم، سر ساعت هم بیان. حق با شماست، از فردا سعیم میکنم. امروز به خدا تو ترافیک موندم. خدافظ آقای کریمی. بیدار شدی؟ ناراحت نشو، این که خجالت نداره، تقصیر ما هم بود، خودم باید زودتر می بردم. تا اون آخرین لحظاتی که می دیدمت انگار تو چشات یه عالمه حرف می دیدم. راستی حرفای اون شب بابات برای چی بود؟ برای دلسوزی من؟ نه آقای ملک محمدی، مگه من گفتم ناراضیم؟ تو این یک ساله که چیزی کم نذاشتم. من حتی دیدم یه وقتایی مهران میتونه چرخش رو حرکت بده. بله بله آقای ملک محمدی، هرچی باشه شما یه پدرین. اما من سحر رو بردم خونه مادرم که هم سحر راحت باشه هم مهران. اینجوری خودم هم بیشتر میتونم به مهران برسم. همون کمک های مالی شما کافیه. کاش اون موقع میتونستی فقط یک لحظه، یه لحظه لباتو واکنی و به بابات بگی که من چقدر دوست داشتم. شما به فکر جوونی من نباشین، من اینجوری راضی ترم. چی؟ من میگم اصلا به این کار راضی نیستم. اون وقت شما میگیم بچه هم باید پیش پدرش بمونه؟ من بدون اینا میمیرم. اجازه بدی من حضوری با هاتون حرف بزنم. مهران که خوابید یه نیم ساعت مزاحمتون میشم. مرسی، خداحافظ. رفیق نیمه راه شدی، از چی ترسیدی؟ از زندگی؟ منم میترسم از مرگ، گرچه روزی صد دفعه میمیرم ولی از تقدیرم فرار نمی کنم. آره بالاخره راضی شدن. پدر مهران میخواست مطمئن بشه که من مجبور به نگهداری از مهران نیستم. آره فقط باید کم کم سحر رو بیاریم خونه مامان. نه برای جفتشون بهتره، اون باید شرط جدید بپذیره. من رسیدم دیگه، خداحافظ. این که یه ساعت پیش درست بود. Thank you.
تنها. هنوزم خیلی شبا خوابتو میبینم، هنوزم خیلی وقتا حسه